سلام و صبح بخیر پسرای عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. آماده باشید برای ورزش صبحگاهی پسرای خوبم. اما امید برگشته بلند با شماره یک دستم به بالا، با شماره دو دستم به جلو، با شماره سه دستم به کمر، با شماره چار فینگلی بپر، دوباره با شماره یک دستم به بالا، با شماره دو دستم به جلو، با شماره سه دستم به کمر، با شماره چار فینگلی بپر، بپر و بپر، بپر و بپر، وای کوچولوی خوشگل من با عمو بپر، بپر و بپر، بپر و بپر، کوچولوی خوشگل من با عمو بپر، با شماره 5 یه پا به جلو، با شماره 6 اون پا هم جلو، با شماره 7 حالا بزن کرد، با شماره 8 همه میریم رشت. بابا آقای حل کمرم و میدونیم و یکم کمر سر کنیم و ورزش کنیم. ببخشید فینگلی اشتباه شد، اصخایی میکنم. بپر و بپر، بپر و بپر، کوچولوی خوشگل من با عمو بپر، ورو جک و همه دستا بالا، همه بکشیم با هم یه هورا، حالا همه باید بخندی، میریم با یه آهنگ هندی. اما امید خان همه فینگل یه امو امید گوش کرده، وقتی ورزش میکنن بازم امید گوش کرده، همه فینگل یه امو امید گوش کرده، وقتی ورزش میکنن بازم امید گوش کرده، همه فینگل یه امو امید گوش کرده. امو امید برگشته، بلنشی فینگلیا بیاین. با شماره یک دستم به بالا، با شماره دو دستم به جلو، با شماره سه دستم به کمر، با شماره چار فینگلی بپر، دوباره با شماره یک دستم به بالا، با شماره دو دستم به جلو، با شماره سه دستم به کمر، با شماره چار فینگلی بپر، بپر و بپر، بپر و بپر، وای کوچولوی خوشگل من با عمو بپر، بپر و بپر، بپر و بپر، کوچولوی خوشگل من با عمو بپر، با شماره 5 یه پا به جلو، با شماره 6 اون پا هم جلو، با شماره 7 حالا بزن کرد، با شماره 8 همه میریم رشت. بابا آقای حل کمرم و میدونیم و یکم کمر نشرف کنیم و ورزش کنیم. ببخشید فینگلی اشتباه شد، اصخایی میکنم. بپر و بپر، بپر و بپر، کوچولوی خوشگل من با عمو بپر، ورو جک و همه دستا بالا، همه بکشیم با هم یه هورا، حالا همه باید بخندی، میریم با یه آهنگ هندی. اما امید خان همه فینگل یه امو امید گوش کرده، وقتی ورزش میکنن بازم امید گوش کرده، همه فینگل یه امو امید گوش کرده، وقتی ورزش میکنن بازم امید گوش کرده، همه فینگل یه امو امید گوش کرده. امو امید برگشته، بلنشی پسرای خوبم، صبح زیباتون بخیر، صبح زیباتون به شادی و به خوشی. امیدوارم حالتون خوب باشه. با نام و یاد خدای مهربون کلاس امروزمون رو شروع میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. امروز سه‌شنبه است، روز پرنده های بنفش. سه‌شنبه ها بنفشه، گل بنفشه خندی. بچه ها تو چه فصلی هستیم؟
آفرین. فصل پاییز. 3 ماه پاییز رو زود و تند و سریع با من بخونیم. مهر و آبان، مهر و آبان، با آذر، با آذر. 3 ماه پاییزه، 3 ماه پاییزه، برگ ریزه، هم سرده هم گرمه. خب بچه ها بریم ببینیم که لطفاً حاضری ها رو برداریم. من اسم هر کس رو خوندم دستشو ببره بالا، حاضریشو بزنه. مرسی. آقای جواهری و سیمینپور حاضریاشون رو بردارن، آقای رادین هم همینطور. اگه هر وقت اسمتون رو خوندم حاضری بزنید. آقای جواهری و سیمینپور حاضریاشون رو بردارن. امیر رضا اون حاضری رو بردار لطفا. صدا نداری؟ صدا نداری؟ صداتون نمیاد. خب یه بار خارج شو دوباره داخل شو. یه بار خارج بشو. ورزش میکنن بازم آمد گوش کرده همه سنل یحم و آمد گوش کرده وقتی ورزش میکنن بازم آمد گوش کرده همه چرا کیان هنوز تو ورزش بود؟ خب آماده؟ امیر رضا یه بار خارج شو دوباره داخل شو. خب آقای باراد امیری نژاد، آقای بنیامین پورصمدی، مرسی. آقای حسام تاجبخش، مرسی. آقای امیررضا جواهری، باراد دیدم حاضری تو، مرسی. آقای محمد مهدی حق نژاد، مرسی. آقای متین دیودلی، آقای محمد علی زاکر، آقای روحام رفیقی، آقای امیر حسین سراج، مرسی. آقای کیان سهامی، مرسی. آقای کیان سیمینپور، مرسی. آقای سید بردیا زویی، مرسی. آقای علی عرفانی، مرسی. آقای ایلیا اسمتی، مرسی. آقای سامین فیضی، مرسی. آقای روزبه لکسایی، مرسی. آقای امیر محمد اشلقی، مرسی. آقای نظری، محمد طاها نظری، مرسی. آقای آرمان معلم طاهری، مرسی. آقای رادین مخلق‌آذر، مرسی. آقای صدرا واحدی، آقای نیکان وهاب، آقای راستین یوسفی، ممنونم. خب آقای روحام رفیقی، محمد علی زاکر، بچه حاضری ها رو بردارین. روحام رفیقی و محمد علی زاکر نیومدن. امیررضا تونست بیاد تو؟ خب رادین، امیررضا، کیان، حاضری ها رو بردارین بچه ها. مرسی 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 که گوش میدین. باریکلا پسرای خوبم. خب بچه ها دیروز با چه نشانه ای آشنا شدیم؟ بذار ببینم کی یادشه. اول از همه از آقای نظری بپرسم. محمد طاها جان دیروز با چه نشانه ای آشنا شدیم؟ آ. آفرین. اسم این آ چیه؟
آی اول. باریکلا، مرسی. اسم این یکی آ چیه؟ آی غیر اول. آی غیر از اول. ممنونم محمد طاها نظری، مرسی. خب بریم آقای امیر حسین سراج. امیر حسین جان گفتیم این نشانه اسمش چیه؟ آی برنده. آی برنده. اول. آی اول. اول همیشه کجا میاد امیر حسین؟ اول. آفرین. اسم این یکی چی بود؟ آی غیر اول. غیر از اول. غیر از اول کجاهای کلمه ها میاد؟ آخر. فقط آخر؟ نه وسط هم میاد. آفرین. همه جا میاد به غیر از اول. درسته؟ همه جای کلمه ها میاد به غیر از اول. اول کدوم میاد؟ این میاد فقط. درسته؟ ولی این همه جا میاد به غیر از اول. مرسی امیر حسین. خب بریم پیش آقای معلم طاهری. سلام. سلام قربونت برم. آرمان گفتیم اسم این نشانه چیه؟ آی اول. آفرین. اسم این یکی نشانه چیه؟ آی وسط آخرم هست. اسمش چیه؟ درسته، وسط میاد آخر میاد. اسمش چیه؟ غیر از. آفرین. غیر از اول یعنی وسط میاد آخر میاد همه جا میاد به غیر از اول. باریکلا. آرمان صدای رو بکش ببینم چقدر میتونی بکشی؟ صدای خیلی. بکش ببینم. باریکلا. خیلی میتونه صدای رو بکشه. باریکلا. مرسی. بریم پیش آقای وهاب. خب رادین نیکان جان اسم این نشانه چی بود؟ آی اول. آفرین. اسم یکی نشانه چی بود؟ غیر اول. آفرین. باریکلا. نیکان اول کجاها میاد؟ فقط اول. آفرین. غیر از اول کجاها میاد؟ فقط وسط و آخر. اول میاد؟ همه جا میاد بجز اول. ممنون. عالی. مرسی آقای باب. چقدر صدات هم خوب داره میاد نیکان. مرسی. خب آقای راستین. آقای معلم طاهری کار داری دستت بالاست؟ خب برداشت دستش. سلام. سلام راستین، خوبی عزیزم؟ بله. اسم این نشانه چی بود خوشگلم؟ آی با کلاه. آی اول. آها آفرین. بچه اصلا اسم کلاهو نمیاریم باشه؟ اول. اول کجا میاد راستین جان؟ فقط اول. آفرین. اسم این یکی چی بود؟ آی غیر اول. غیر از اول. غیر از اول کجای کلمه ها میاد؟ همه جا میاد بجز اول. عالی. مرسی راستین. فقط یادت باشه نگی با کلا. میگیم چی؟ آی اول. آفرین. یادت باشه. مرسی عزیزم. خب بریم پیش آقای کیان سیمین پور. کیان تلویزیون خاموشه؟ خب صدات هم اوکی کن. یه بار دیگه به صدا بدم. خب صداتو اوکی کن. خب اسم این نشانه چیه؟ کیان جونم. اول صدات نمیاد.
چرا صدات نمیاد؟ ولی من لبات فهمیدم درست گفتی. اسم یکی آ چیه؟ غیر اول. باریکلا. این کجاها میاد؟ کجا میاد؟ فقط اول میاد. آفرین. این چی؟ همه جا میاد به غیر از اول. کیان یه بار خارج شو دوباره داخل شو ببینم صدات میاد یا نباشه. من الان لبات فهمیدم چی گفتی. آقای حسام تاجبخش. حسام جان اسم این نشانه چی بود؟ مامان نگه لطفا. مامانا نگن لطفا. مرسی. اسمش چی بود؟ آ اول. آ اول. آ اول کجای کلمه ها میاد حسام جونم؟ اول. آفرین از اسمش معلومه فقط اول میاد. این یکی آ اسمش چی بود؟ این غیر از اول. آفرین غیر از اول. آ غیر از اول یعنی کجاهای کلمه میاد حسام؟ همه جا میاد به جز اول. آفرین عالی حسام مرسی. باریکلا. خب بریم پیش آقای امیری نژاد. آقای ذاکر اصفهانی و آقای رفیقی نیومدن؟ اگه اومدن دستشون رو بالا کنن. نیومدن. خب سلام خانم. سلام بارات جونم خوبی؟ خوبم. خدا رو شکر. تصویرت چرا نیومده؟ نمیدونم. بذار یه بار دیگه به تصویر بدم. چی شد؟ نیومد. چرا؟ نمیدونم. میخوای یه بار بری بیرون دوباره بیای؟ دوباره بله. به صدا میدم عزیزم. دوباره به تصویر میدم. حواسم هست. خب بریم پیش آقای روزبه. سلام خانم. سلام روزبه جون خوبی؟ خوبم. خب روزبه جان بگو ببینم اسم این نشانه چی بود؟ آیا اول. آفرین کجای کلمه ها میاد؟ اول. آفرین اسم این یکی چی بود؟ آیا غیر از اول. یعنی کجاها میاد؟ همه جا میاد غیر از اول. ممنون عالی روزبه مرسی. خب بریم پیش آقای امیر محمد اشلقی. سلام. سلام عزیزم خوبی؟ خب بله. امیر محمد جان اسم این نشانه چی بود؟ آیا اول. اول آفرین کجای کلمه ها میاد؟ اول. اول کلمه ها. اسم این نشانه چی بود؟ نشانه غیر از اول. آفرین غیر از اول. کجای کلمه ها میاد؟ وسط میاد و آخر. آفرین اولم میاد امیر محمد؟ نه. نه نمیاد. مرسی ممنونم عالی. به به چقدر من خوشحالم بچه ها شماها اینقدر خوب یاد گرفتین. خب بارات بیا ببینم تصویرت میاد. نه نیومد خانوم. ببین تصویرتو بلاک نکردی؟ خانم خانم امیری نژاد سلام خوب هستی؟ خانم امیری نژاد تو قسمت اون ستینگ هستش برید ببینید تصویر رو ویدیو رو بلاک نکردید. یه نگاه بندازید دوباره اگه آماده بودید دستتون رو بالا کنید. مرسی. خب
بارا علامت رو بردار که اگه حاضری زدی من بدونم. مرسی. بریم پیش سامین. آقای سامین فیضی. سلام. سلام سامین، خوبی؟ خوبم. خب سامین جان، این نشانه اسمش چی بود؟ نشان اول. آفرین، اول. سامین اول کجاهای کلمه میاد؟ جای فقط اول فقط کلمه. اول میاد. آفرین که خوب فکر میکنی بعد جواب میدی. خب این یکی اسمش چیه؟ غیر اول. آفرین، غیر از اول. آقای محمد علی زاکر، چرا انقدر دیر اومدی داخل کلاس؟ خب غیر از اول کجا میاد عزیزم؟ بگو ببینم. همه جا میاد به غیر از اول. آفرین، همه جا میاد به غیر از اول. مرسی سامین، عالی بودی یا ممنون. خب ببینم باراد آماده است. آقای رفیقی هم اگه اومد حاضریشو بزنه. آها. سلام. خب سلام عزیزم، تصویرتو بلاک کرده بودی؟ نه چی شده بود؟ نمیدونم. نمیدونی؟ همیشه با لپتاپ میاد، امروز مشکل داشت لپتاپ، نمیدونم چرا. بعد خب حالا خدا رو شکر تصویر گرفت. تبلت اومده. آره دوربینش خب. مشکل داشت. باراد جونم بگو ببینم اسم این نشانه چی بود؟ اول. کجای کلمه ها میاد؟ اول. آفرین. اسم یکی نشانه چی بود؟ غیر از اول. کجای کلمه ها میاد؟ همه جا میاد به جز اول. عالی، مرسی باراد، ممنونم. بریم پیش آقای بنیامین. بنیامین جون خوبی عزیزم؟ بله. خب بگو ببینم این نشانه اسمش چی بود؟ غیر اول. آفرین بنیامین، اول. بنیامین اول کجاها میاد؟ اول میاد. آفرین، اول میاد. این یکی اسمش چی بود عزیزم؟ غیر از اول. غیر از اول. بنیامین بگو ببینم غیر از اول کجاها میاد؟ همه جا میاد ولی اول نمیاد. عالی بنیامین، مرسی. خب بریم پیش آقای متین دیودلی. متین جان خوبی عزیزم؟ اسم این نشانه چی بود؟ چی؟ اول. آفرین، اول. متین جان اول کجاها میاد عزیزم؟ اول میاد. باریکلا. این یکی اسمش چیه؟ غیر از اول. آفرین. کجای کلمه ها میاد؟ همه جا میاد ولی اول نمیاد. به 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 به، عالی. وای بچه من چقدر خوشحالم شما اینقدر خوب یاد گرفتید این نشانه رو. بریم پیش آقای صدرا واحدی. صدرا جونم، اسم این نشانه چی بود پسرم؟ اول. اول کجاها میاد پسر قشنگم؟ فقط اول. فقط. هیچ جا نمیاد. هیچ جا نمیاد. باریکلا. خب این یکی چی؟ این تو اسمشو اول بگو. اول همه جا میاد فقط به غیر از اول. آفرین، عالی، مرسی. خب بریم پیش آقای ایلیا اسمتی. ایلیا جون این نشانه اسمش چی بود؟ اول. آفرین. کجاها میاد ایلیا؟ فقط اول میاد. فقط. این یکی چی؟ اسمش چی بود؟
غیر اول. آی غیر از اول کجاهای کلمه میاد ایلیا؟ همه جا میاد، حتی تو اسم منم میاد ولی اول گرفت. آفرین، همه جا میاد به غیر از اول. مرسی ایلیا، عالی. به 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 به. پسرای یک کسه گفتم کلاس خانم محمدی همشون نمونه. بریم پیش آقای بردیا زویی. خب بردیا جون، اسم این نشانه چی بود؟ غیر اول. یه بار دیگه. اول. داشتی سر به سرم میذاشتی، میدونم. آره؟ بیا اونجا قلقلکت بدم. خب بگو اسمش چی بود؟ اول. اول. کجای کلمه ها میاد؟ اول میاد. آفرین. این یکی چی؟ اسمش چی بود؟ غیر از اول. کجاها میاد؟ آخر و وسط و همه جا میاد به غیر از اول. آفرین، عالی بردیا. خب بریم پیش آقای سهامی. آقای کیان سهامی. آقا کیان سلام قربونت برم. اسم این نشانه چی بود؟ اسمشو بگو. آی چی؟ اول. اول کجای کلمه ها میاد؟ فقط اول میاد. این یکی اسمش چی بود؟ غیر از اول. یعنی کجاها میاد؟ همه جا میاد به غیر از اول. آفرین، باریکلا، عالی. عینکتو چرا نزدی؟ گم شده. واقعا؟ یعنی کجا انداختیش؟ مگه وقتی درش میاری رو میز نمیذاریش؟ گم شدم، شکسته. ای داده بیداد. بچه‌ها کیان میدونه که بعد وقتی عینکشو در میاره باید بذاره روی میز، زیر پا نمونه که خدایی نکرده بشکنه. عیبی نداره. حالا این تجربه شد دیگه، مگه نه؟ دیگه یادت میمونه مرتب جایی بذاری که زیر پا نباشه. مرسی کیان جون. خب بریم پیش آقای محمد مهدی حق نژاد. خب محمد مهدی، اسم این نشانه چی بود؟ اول. آفرین. اول کجای کلمه ها میاد؟ فقط اول. آفرین، فقط اول میاد. این یکی اسمش چی بود؟ غیر اول. یعنی کجاها میاد؟ وسط و آخر، اول نمیاد. عالی. به به به. کیف کردم از این دانش آموزای خوبی که دارم. بریم پیش آقای علی عرفانی. خوبی علی جون؟ اسم این نشانه چیه پسرم؟ بله. اول. باریکلا. کجاها میاد اول علی جون؟ اول. اول میاد. باریکلا. آفرین. این یکی نشانه اسمش چیه؟ اول. غیر از اول. آفرین. یعنی کجاها میاد؟ همه جا میاد. به غیر به جز اول. آفرین، عالی علی جون، مرسی. خب بریم پیش آقای رادین مخلق آذر. نه زدم.
رادین جان اسم این نشانه چی بود؟ آ چی؟ آ اول کجاها میاد رادین جونم؟ باریکلا اول کلمه ها میاد. اسم این یکی چی بود؟ آی غیر از اول. باریکلا کجای کلمه ها میاد؟ آفرین عالی رادین مرسی. بریم پیش آقای امیررضا جواهری. امیررضا جون اسم این نشانه چی بود؟ آفرین کجای کلمه ها میاد؟ اول میاد. باریکلا این یکی اسمش چی عزیزم؟ یعنی کجای کلمه ها میاد؟ همه جا میاد ولی غیر اول. آفرین همه جا میاد غیر از اول. عالی مرسی. میریم پیش آقای نظری. از نظری پرسیده بودم. بله خب بریم پیش آقای زاکر. رسیدیم اول لیستمون. بریم پیش آقای زاکر اصفهانی. فقط آقای زاکر مونده. آقای رفیقی نیومده. اگه اومده دستشو بالا کنه. خب آقای رفیقی غایبه. خب محمد علی صبح چرا سر ساعت نیومدی تو کلاس؟ سلام بابایم خانم بابایم دیگه خوابیده بود دیدن نکرد. خب ببین باید سر ساعت تو کلاس حاضر بشی باشه که مطالب خوب یاد بگیری. اسم این نشانه چی بود؟ آی چی؟ آی چی؟ اول. کجای کلمه ها میاد؟ اول. آفرین اول میاد همیشه. به غیر از این نمیشه. این یکی اسمش چی بود این نشانه؟ غیر اول. غیر از اول یعنی کجاها میاد؟ وسط. همه جا غیر از اول. همه جا میاد. غیر از اول مثل خواهر اسم خواهر و آلا. آفرین باریکلا مرسی. خب بچه ها ما هر دفعه هر نشانه ای رو که درس میدیم خب بچه هایی که توی اسمشون این نشانه رو دارن میخوایم معرفی کنیم براشون دست بزنیم. باشه؟ آماده اید؟ اسم بچه هایی که آ اول دارن اول آ اولی ها رو بگیم. باشه؟ اونایی که آ اول دارن. خب صبر کنید یه دقیقه من یه چیزی رو حاضر کنم. خب آقایونی که میگم میخوام بهشون تصویر بدم. آماده باشن؟ آقای اینایی که آی اول دارن آرمان معلم طاهری. آقای آرمان معلم طاهری. بچه فقط آرمان معلم طاهری آ اول داره. تصویرشو بیاریم. خب بچه همه میخوایم یه دست برای آرمان بزنیم. 1 2 3. آرمان اول اسمت چی داره؟
آ اول داره. باری کلا. خب بچه ها ببینیم دیگه آ غیر اول خیلی ها دارن ها، مثل باراد، مثل بنیامین. بذاریم بهشون تصویر بدیم براشون دست بزنیم. من تصویر خودم و بچه ها میبندم باشه. خب آقای بنیامین کو؟ آقای بارادم بیاریم. بچه اسم هر کس رو خوندم دستشو بالا کنه، زود بیاد بالای صفحه. بعد آقای حسام هم وسطش اسم داره، صدای نشانه آ داره. حسام، مرسی حسام دستتو بالا کردی. خب بچه از 3 تا بیشتر نمیشه. نه اسم هر کس رو خوندم دستشو بالا کنه. یه دست به افتخار باراد، بنیامین و حسام. وای وای حسام چرا خوابه؟ خب بریم بعدی ببینیم دیگه کیا توی اسمشون آ دارن. بچه تو اسم خیلی هاتون آ هست. امیررضا. خب روحام اومده؟ روحام نیومده. کیان سهامی و کیان سیمینپور وسط اسمشون آ داره. کیان دستتون بالا بچه که زود بهتون تصویر بدم اسمتون رو میخونم. آها مرسی. خب به افتخار بچه هایی که گفتم، کیان سهامی، امیررضا و کیان سیمینپور، خودتونم دست بزنیم برای خودتون. آفرین مرسی. خب بریم ببینیم دیگه کی تو اسمش آ داره. بردیا، ایلیا، بچه اینا آخرشون آ داشت. سامین وسطش آ داره. چرا دستا بالاه؟ رادین من اسم شما رو نخوندم، بردار. اینا که اسمشون رو نخوندم دستاشون رو بالا نکنن. خب بردیا، ایلیا، سامین. بذار ببینم ایلیا رو میتونم پیدا کنم. خانم معلم بله من یه دونه لپتاپ کاغذی درست کردم. آفرین چه خلاقیتی. ایلیا دستتو بالا میکنی بیای بالای لیست. نیکان لطفاً حاضری رو بردار. آقای سیمینپور، آقای جواهری، حاضریاتون رو بردارین. بچه اگه گوش ندین، این قوانین کلاس رو گوش ندین، هی وقتمون گرفته میشه ها. الان من باید دنبال ایلیا اسمتی بگردم ببینم کوشش. دیدمش. ایلیا چرا دستتو بالا نمی کنی بیای بالای لیست؟ خب یه دست به افتخار ایلیا، بردیا و سامی. دست بزنید. دست. آفرین. خب ایلیا چرا تصویرش نیومد؟ خب بریم ببینیم دیگه کی آ داره. آقای رادین، آقای صدرا، آقای نیکان. دستا بالا بیاین بالای لیست. آقای رادین، نیکان وسطش آ داره و صدرا آخرش آ داره. یه دست به افتخار نیکان، صدرا و رادین. بذار ببینیم رادین همینجوری دست بزنید تا رادینم بیاد. دست بزنید. ایلیا بذار یه بار دیگه به تصویر بدم ببینم میتونی بیای.
ایلیام اومد. یه دست به افتخار ایلیا من بزنیم، با- به افتخار رادین و به افتخار راستین. بچه راستینم غیر از اول داره توی این داری دیگه فامیلی. من قطبه خانم قطبه دارم. یه دست به افتخار من راستین. دارم. خب خانم بله عزیزم، خانم بله من هرچی میزدم رقم بالا نمیومد، به خاطر همین اسمو دیر پیدا کردیم. عزیزم اشکالی نداره. بچه یه موقعی اینترنتتون ضعیف میشه، به خاطر همین اینجوری کند میشه، نمیتونیم صدا و تصویر بگیریم. درسته؟ خب بچه ها بریم کتاب نگارشمون رو بیاریم. این صفحه‌ای که من میارم رو باز کنیم. ها اما امید برگشته بلند شی فینگلی آقای بریم صفحه 26 بچه ها. بچه ها صفحه 26 رو بیارید. مداد مشق نوشتنیتونم بذارید دم دست. خب آماده اید؟ بچه ها همون مشقای دیروزه که صفحه پیش با هم نوشتیم. اول رو شروع میکنیم به نوشتن. از هر کدوم 6 تا می نویسیم توی خط اول و دوم و سوم، ولی زیر هم و مرتب. هر کدوم هم که شروع کردیم به نوشتن صداشو بلند میخونیم، هم می نویسیم هم بلند میخونیم. میگیم اول. خط دوم رسیدیم، غیر از اول. خط سوم رسیدیم، باز غیر از اول. فقط بچه خط سوم باید از پایین به بالا بیاد. شروع کنیم بچه. تصویر میدم بهتون. دوربینه آماده رو کتابا باشه. مدادا رو درست دست بگیریم. کتابمون رو درست جلومون بذاریم. دستمون رو از پایین کتاب بیاریم که نوک مداد رو به بالای کتاب باشه. این نکات رو رعایت کنید. الان بهتون تصویر میدم. آقای رادین، آقای واحدی. من این تصویرا رو بچه‌ها میبندم. متوجه شدین کدوم صفحه کتابه؟ یه لحظه من به رادین و واحدی تصویر نمیدم. به آرمان و کیان سیمین پور اول تصویر بدم ببینم صفحه کتابشون رو پیدا کردن. کیان ببینم کدوم صفحه است داری انجام میدی؟ بله درسته. مرسی مرسی عزیزم. بچه ها با دقت شروع کنید به نوشتن. کوچولو هم بنویسید، بزرگ بزرگ ننویسید. زیر هم و مرتب، صاف و خوشگل. یه مشق قشنگ خوشگل که من ببینم کیف کنم. آرمان ببینم کدوم سفر آوردی؟ نمیبینم که. درسته. بنویس عزیزم. خب بریم پیش آقای واحدی. خب من این تصویره رو گفتم ببندم که تصویر شما رو بزرگ داشته باشم. آقای واحدی و آقای روزبه. آقای اشلقی هم بیاد. بچه ها من چرا نمیشنوم که بخونین؟ هیچ کدومتون نمیخونین؟
هر کدوم رو می‌نویسیم باید بخونیم. آفرین. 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 عالی. یادتون نره ها، همیشه موقع نوشتن بلند بلند بخونین بچه ها. مرسی، همتون عالی. بریم پیش آقای دیودلی، آقای حق نژاد، آقای عرفانی. خب خانم حق نژاد مشخص نیست. اول. آفرین، داره میخونه بلند بلند. متین جان و علی جان تصویرشون اوکی کنن. همه ساکن. آفرین متین جان، بنویس عزیز دلم. بچه ها 6 تا بنویسید، در هر کدوم کافیه. آفرین، چقدر قشنگ دارید می‌نویسید. باریکلا. غیر از اول. غیر از اول. آقای نظری، آقای واحدی کار داره دستش بالاست. بله آقای واحدی. نخوندین. چی؟ اسم منم آغاز نگفتین. وای راست میگی. محمد طاها. یه بچه یه دست برای محمد طاها نظری میزنی. آفرین محمد طاها. خب آقای علی جان تصویرتو اوکی کن. من اشتباهی از دفعه قبل حواسم نبود، دستم مونده بود بالا. آها خب فکر کردم کار داری. خب بنیامینم بیاد. علی جان تصویرتو من نتونستم ببینم پسر قشنگم. خب محمد طاها کتابتو یکم بچرخون به سمت خودت، خیلی کجه. آها خب بخون محمد طاها. بنیامین مدادو درست بگیر. آفرین، یادت نره ها، از پایین به بالا داریم می‌نویسیم. آفرین، بلند بلند بخونین. آقای امیری نژاد، آقای تاجبخش، آقای سهامی بیان. آقای رفیقی هم که نیامد. علی جان تصویرت نیامد. خب دوربینا رو کتابا لطفاً. آفرین، مرسی. بنویسین بچه ها، بخونین بچه ها، بخونین. آفرین. آفرین، هر ستاتون عالی، هم دستاتون هم نوشتنتون خیلی خوب. بریم آقای سراج، آقای جواهری، آقای زویی. بلند بلند بخونیم بچه ها. آفرین. باریکلا. مرسی مرسی، عالی عالی. آقای فیضی، آقای یوسفی، آقای وهاب. آفرین. نیکان نوشتی تموم. مرسی نیکان، باریکلا. آفرین. بچه خط سوم از پایین به بالا. رادین خیلی خوبه، باریکلا. سامین جان خیلی خوبه، مرسی. راستین جان خیلی خوبه، مرسی. بریم پیش آقای زاکر اصفهانی، آقای رادین مخلق آذر،
آقای سیمین پور. ببینم عزیزم لطفاً مامانا بدون حجاب جلو دوربین نیاین. مرسی محمد علی. خب آقای سیمین پور. بله مرسی. ببینم کیان جونم چیکار کردی؟ یه دقیقه ثابت نگه دار. خب خوبه کیان، سعی کن با دقت بنویسی. گفتم من هر کدوم 6 تا بنویس که خسته نشی. همه خط رو پر میکنی خسته میشی، بعد خوش خط هم نمینویسی. برای من 6 تا بنویسید ولی خوش خط باشه. 6 تا بنویسید ولی با دقت، با عشق. آقای آرمان تصویر بهم بده. آقای روزبه، آقای اشلقی. خب آرمان یه دقیقه صاف نگه دار، تکون نده. خب آرمان یه ذره خوش خط‌تر باید بنویسی. کوشش میکنم نمیشم. خوش خط باید بنویسی، با دقت بنویسی. گفتم از هر کدوم چند تا بنویس آرمان؟ 6 تا. خب الان خط دومت یه خورده کجه، باید صاف بنویسی. خط آخرت هم داری مینویسی، بلند بلند بخون. روزبه جان عالیه، دیدم مرسی. اشلقی نمیبینم از این فاصله. ثابت نگه دار. آفرین آرمان داره میخونی. امیر محمد تکون نده لطفا، من بتونم آها آفرین، همجا نگه دار. عالی مرسی. بریم پیش آقای محمد مهدی. بچه کتاب کیو ندیدم؟ خب مرسی آقای محمد مهدی، عالی. بچه ها کتاب کیو ندیدم؟ نیکان وهاب کار داره؟ بله نیکان. ایلیا جان ببینم. خانم معلم. بله. اول اسمش وسط اسم شما هم آ داره. خیلی ممنونم. بله دست شما درد نکنه ایلیا، عالی مرسی. بله اسم منم بچه ها سانازه، درسته؟ وسط اسم منم آ داره. مرسی نیکان. خب بچه ها خسته نباشی، بریم یه استراحت بکنیم و بیایم. دوستتون دارم. فعلا خداحافظ.